چگونگی قتل هورا سادات در کابل. سلام دوستان عزیز، برای جزئیات بیشتر با ما همراه باشید و برای حمایت از ما کانال ما را سابسکرایب کنید. هورا سادات، یوتیوبر جوان افغان، روز دوشنبه در ناحیه 18 شهر کابل به گونه مرموز به قتل رسید، اما طالبان روز پنجشنبه این رویداد را تایید کردند. گفته شده که هورا سادات را با خوراندن زهر موش در غذا و یا نوشیدنی به قتل رساندند. سخنگوی قماندانی امنیه طالبان گفته است که هورا سادات در یک مهمانی شبانه دعوت شده بود و به تنهایی آنجا رفته بود که بعد خوردن غذای زهرآلود وی با بسیار مشکل خود را تا خانه می رساند. گفته شده که او از ناحیه شکم درد شدیدی داشته و بعد فامیل وی او را به شفاخانه استقلال کابل بردند و هورا در آنجا جان خود را از دست می دهد. سخنگوی طالبان در ادامه افزود که در رابطه به قتل هورا 2 نفر که یک مرد و یک زن می باشد دستگیر کرده اند، اما وی نام این 2 مجرم و ارتباط این هر دو را با هورا سادات افشا نساخت و گفت اینکه هر 2 مجرم چی ارتباط با مقتول داشتند و یا اینکه از فامیل او هستند و یا خیر در آینده برای رسانه ها خواهند گفت. در بسیاری از صفحات مجازی خبرهایی گفته شده که گویا هورا سادات موقع آمدن از مهمانی به خانه با آنکه حال بد هم داشته است، کسی او را لطکوب کرده و دسکال و موبایل او را گرفتن و با خود بردند. انگیزه این قتل تا هنوز معلوم نیست، اما بعضی ها گفتند که چند قبل طالبان از او خواستگاری کرده بود و هورا جواب منفی داده بود. تشکر که تا آخر این ویدیو با ما همراه بودید. برای حمایت از ما کانال ما را سابسکرایب کنید.